سلام دوستان، چطورین؟ بچل تا ورتکس خیلی خوش اومدید. امروز اومدیم با یک بازی ایرانی به نام مرزبان تنگه هرمز و به مدت یک روز ما میتونیم مرزبانی کنیم و ببینیم چه کسایی میتونن از مرز رد بشن. بریم سراغ ویدیو. راستی ورتکس اینجاست. مرزبان نوشته بود مدیریت تنگه هرمز، مرزبان تنگه هرمز که مرز نداره که بخوایم ما مرزبانش باشیم. حالا بریم ببینیم چیه. سلکتور لنگویج جز فارسی چیز دیگه نداره. بازی خیلی منطقیه، نوشته سلکتور لنگویج ولی جز فارسی چیز نداره. حالا ما میزنیم فارسی. من چیو زدم اشتباهی؟ در حال بارگذاری. کم کن صدا رو. پاسگاه مرزی همه حالا دانلود کن. خب چی میگه؟ بیا عقب از اول. حالت ساده، حالت بی پایان، حالت داستانی، دکوراسیون، حالت شخصی سازی کاراکتر. ببین بازی فقط میخواد پول بگیره ها. حالت ساده، مرحله اول. این داستان یک اثر کامل تخلیقی. چی؟ این اثر صرفا با هدف سرگرمی ساخته شده و هیچ خب خودم میدونم. تبریک، در بین پیش از 70,000 نفر تو آزمون قبول شدن. خب آقا مگه نگفتی تنگه هرمز؟ رفتم به محل کار. اینجا کجاش تنگه هرمزه؟ 1 آبان 1300 چند 68 بود فکر کنم. فقط شهروندان افغانستان اجازه ورود دارند. اعتبار گذرنامه رو بررسی کن. تاریخ انقضا، جنسیت، عکس، سن. فرماندهی اداره مرزبانی 2000 years later. افغانستان. چی بگم؟ میکروفون رو لمس کن. نفر بعدی. پاسپورت. بالاخره نوبتم شد. کم مونده بود. همینجا چادر بزنم فکر کنم نمیشه بود. احمد بار کوزی چیه؟ عکس. الان زدمش. خب معلومه این دروغه دیگه. من خیلی دلار داد. آقا اگه دلار بدی من قبولت میکنم. خدافظ. دلار رو بده. برو خدافظ. اشتباهات بعدی جریمه نقدی خواهد بود. برو بابا، من دلار گرفتم. اینقدر دقیق نگاه کن. سن 37. جنسیت مرد. انقضا. ببین یه دلیل خاصی داره، یه دلیل چرت و پرتی داره که من باید ردش کنم. افغانی نیست. اگه افغانی بود اجازه ورود میدادم، ولی خب رئیس گفت افغانی ها رو اجازه بده که بیان. اونایی که افغانی نیستن رو نذار بیان. خب این افغانی نبود، ردش کردیم. کارم رو بنداز. قول میدم برم پشت سرم رو نگاه نکنم. این چرا پاسپورت ترکیه است؟ برو بابا، گفتن افغانی ها رو اجازه ورود بدن. برو بیرون. با این شرایط اصلا حرفشم نزن. پایان روز اول.
ها اینا چیه دیگه؟ با تیک زن گزینه‌ها خرجات رو مدیریت کن. حداقل یک نفر از اعضای خانواده باید زنده بمونن. وای چی؟ عجیبه. بازی خیلی چرت و پرتیه. هی خب در حال بارگذاری 90% رفتم به محل کار. ساعت 2 دقیقه 2 آبان 1368. فقط افراد 30 سال به بالا اجازه ورود دارن. اعتبار گذرنامه رو بررسی کن باشه. خب چند سالته؟ سن 28. برو بابا، اصلا بهش نمیخوره 28 سالش باشه. خدافظ. خب پاسپورت تو بده ببینم. فکر نکنم این قبول شه. سن 35. صادره از هرات. انقضا 1/5. فکر کنم انقضاش گذشته. آره احتمالا انقضاش افغانیه. برو بابا. یس پاسپورتش. وات؟ آقا تاریخش گذشته بود. برو بابا. چی میگی؟ نفهمیدم. خب 56. این زن یا مرد؟ برو بابا. عراقی بدبخت. نه وقتشه که همون راهی که اومدی برگردی. مدارک تو بده. آخرش رسیدم این صفحه یه دیوار چین. افغانی 31 ساله. فکر کنم مشکل نداشته باشه. الان انقضاشو من بگم مشکل داره باز همه چی درسته. برو داخل قبل از اینکه ایرادی تو شد. مدارک. سلام، بی زحمت سریعتر چکش کن. چشم باس آقا. برو بابا. سنت پایینه. 30 ساله. نه با این وضعیت عمرم بتونی رد چی. خب پایان روز 2. پسنداز 10. حقوق 40 دلار. غذا گرمایش. خب بازی خیلی آشغالیه. من نمیتونم دیگه این بازی رو انجام بدم. خب دوستان امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک سابسکرایب یادتون نره. تا یه ویدیو دیگه فعلا گود بای.